شما شاگردان عزیز، خوش آمدید به یک دیگر از ویدیو آموزشی مضمون ریاضی. فراهر سروری هستم، مدرس مضمون ریاضی شما. موضوع درس امروزی ما شاگردان عزیز مطابقت ها است. شاگردان عزیز، مطابقت ها چی هست؟ مطابقت ها چی هست شاگردان عزیز؟ تساوی های الجبری هستند که اگر به جای متحولین یک مقدار یا یک عدد وضع بکنیم، باز هم هر دو طرف مساوات با هم دیگر چی میباشن؟ مساوی میباشن. مثلا اگر x مربع مثبت 1 مساوی باشه با 2x، اگر به عوض قیمت x، اگر به عوض متحول x ما بگیریم x ما رو مساوی به 1 قرار بدیم، 1 وضع بکنیم، 1 مربع مثبت 1 مساوی میشه با 2 ضرب 1. یک مربع بسازیم 1 میشه، جمع 1 مساوی است با 1 2 1 جمع بکنیم میشه 2 مساوی است با 2. میبینید شاگرد عزیز که هر دو طرف مساوات با هم دیگر مساوی است، یعنی هر دو طرف مساوات با هم دیگر برقرار هستند که در حل سوالات شاگرد عزیز در حل افاده ها برای ما بسیار کمک میکنه. مثلا a مثبت b کل مربع مساوی هست با a مربع مثبت 2ab مثبت b مربع. اگر بر شما شاگرد عزیز به شکل زیر سوال داده شد x مثبت 1 کل مربع، می‌بینید شاگرد عزیز در این قسمت x مثبت 1 کل مربع شکل a مثبت b کل مربع را داره. پس به چه شکل انکشافش میدیم؟ به شکل مطابقت زیر میتون میره انکشاف بدیم و بنویسیم که x مربع مثبت 2x مثبت 1 یک مربع بسازیم بازم 1 میشه. مطابقت دومی ما شاگرد عزیز که در حل سوالات بسیار بر ما کمک میکنه به شکل زیر است. a مربع مثبت b مربع مساوی هست a مثبت b کل مربع منفی 2ab. اگر برای شما قسم سوال داده شود که شکل مطابقت a مربع مثبت b مربع داشته باشه، پس ما میتونیم به شکل زیر چی کنیم؟ انکشافش بدیم. مثلا اگر برای شما شاگرد عزیز سوال به شکل زیر داده شود x مثبت 1 بر x مساوی باشه به 3، از شما بخواهد که x مربع مثبت 1 بر x مربع را چی کنید؟ دریافت بکنید. یعنی x مربع مثبت 1 بر x مربع چیست؟ نامعلوم است. در این قسمت شاگردای عزیز می‌بینید که x مربع مثبت 1 بر x مربع شکل a مربع مثبت b مربع را داره. به چه شکل چه کار انجام میده؟ به شکل زیر انکشافش میدیم. پس می‌نویسیم x مربع مثبت 1 بر x مربع مساوی هست و به چه شکل انکشافش میدیم؟ به شکل زیر می‌نویسیم که x مثبت 1 بر x کل مربع منفی دور از فرمول میگیریم 2 a و b رو در حالت چی قرار داد؟ در حالت ضرب قرار میدیم. پس x ضرب 1 بر x میگیریم. x مربع مثبت 1 بر x مربع مساوی هست. در این قسمت میبینید شاگردای عزیز که x مثبت 1 بر x بر ما قیمت چند داد؟ 3. پس قیمت 3 رو چی میکنیم؟ وضع میکنیم 3 مربع منفی در این قسمت میبینید که 2x ضرب 1 بر x داره. x با x چی میکنیم؟ خلاص میکنیم و در این قسمت چی باقی میمانه؟ صرف 2. پس x مربع مثبت 1 بر x مربع مساوی میشه 3 رو میگیریم و توان 2 بلند میبریم. 3 مربع ما چند میشه؟ 9 منفی 2 مساوی میشه و اگر از 9 دور کم بکنیم مساوی میشه به 7. پس قیمت x مربع مثبت 1 بر x مربع مساوی میشه به چند؟ به 7. حاصلش 7 شد. مطابقت بعدی ما شاگرد عزیز، مطابقت بعدی ما a منفی b کل مربع مساوی هست با a مربع منفی 2ab مثبت b مربع است. اگر بر شما قسم سوال داده شود به شکل زیر x منفی 1 کل مربع، شما میتونید با در
از داشته مطابقت A منفی B کل مربع و شکل در چی بده؟ افاده را انکشاف بده. پس چی کار میکنیم؟ سوال x منفی 1 کل مربع را به شکل زیر انکشاف میده. مساوی است با x مربع منفی 2x مثبت 1 کل مربع بسازیم مساوی میشه با مطابقت چهارمی را که میخوایم چهار بدید و بیشتر در حل سوالات بر ما کمک میکنم. a مربع مثبت b مربع مساوی هست با a منفی b کل مربع مثبت 2ab هست. پس اگر a مربع مثبت b مربع رو ما انکشاف بدیم به شکلش a منفی b کل مربع مثبت 2ab انکشاف پیدا میکنم. اگر بر شما قسم سوال داده شده شاگرد عزیز که a منفی b مساوی باشه بر 3 a ضرب b هم مساوی باشه بر 10 از شما بخواهید که a مربع مثبت b مربع را دریافت کنید چه کار کنید؟ a مربع مثبت b مربع a منفی b مربع a منفی b را میبینید که بر مدعی چند از قیمتش 3 داده شده. پس 3 را میگیریم در معادله وضع میکنیم 3 مربع مثبت 2 و a ضرب b هم بر ما داده شده 10 ضرب 10 a مربع مثبت b مربع مساوی است. پس 3 مربع مساوی میشه 9 مثبت 2 را ضرب 10 بکنیم میشه 20 مساوی میشه با 29. پس a مربع مثبت b مربع چند است؟ 29 هست. خب شما عزیز این بود درس امروزی. تا جلسه بعدی در خدمت